برو نون بخر، الان نون با یا تعطیل میشه. میدم دیگه کارهای گذشته رو انجام ندم. خدا کمکمون کنه پسرم. نون دارین؟ تمام شد در. عصر بخیر. کسی اینجا نیست؟ کسی اینجا نیست؟ زنده است. پسرم، اگه راه برگشتی از خطاها نبود به خداوند نمیگفتن صاحب رحمت بیکران. فقط با زیبایی میشه به زیبایی رسید. کافیه با اخلاص درخواست کنی، فقط باید بخوای. منو از راه بدر کردی، زندگیمو خراب کردی. نترس، برای ما هم جایی هست. وقتش نرسیده که قلب پامون با عشق خداوند لبریز بشه؟ کارایی که خودت میکنی یه روز سر خودت هم میاد. چجوری میخوای جواب این کاراتو تو آخرت بدی؟ چرا خجالت نمیکشی؟ یه زخمی اینجاست. کسی نیست کمک کنه؟ کمک کنی. یکی باید کمک کنه. اومدین چی شده؟ نگران نباش، انشالله خوب میشه. ولی من نمیشناسمشون. برادر شما از نزدیکاشون هستن؟ نه نیستم. پس بفرمایید تو گزارشتون رو. راستش من رفته بودم نون بخرم. اول چند تا نونوایی رفتم که بسته بودن. بعدش رسیدم به مغازه این عمو. درش باز بود. رفتم تو. دیدم افتاده زمین. گذاشتمش رو کولم و آوردمش بیمارستان. جریان از این قراره. دزدی چیزی هم شده بود؟ چیزی نشده بود. شایدم من متوجه نشدم. خیلی خوب، ممنون. میشه اینجا رو امضا کنی؟ اینجا رو؟ بله. آقا خون لازمه فوری. اوی منفی میخوایم. خون من میخوره. خوبه بفرمایید. آدمایی مثل شما کم پیدا میشن.
شما برای آدمی که اصلا نمیشناختین هر کاری که از دستتون برمیومد کردین. خدا ازتون راضی باشه. تشکر. چیزی نیست، تموم شد. حالا کمی استراحت کنیم. اینو نگه دارین لطفاً. صبح بخیر. صبح شد. خوابتون برده بود، خسته شده بودیم، ولی ارزششو داشت. آقا ممتاز نجات پیدا کردن، به هوش اومدن. بفرمایید. ازت ممنون. وظیفه‌ام بود. خدا ازت راضی باشه. جونمو نجات دادی. من تو این زندگی کس و کاری ندارم. تو دیگه پسر من به حساب میری. اگه خواسته ای آرزویی داری. نه آقا، من خواسته ای ندارم. خیلی آدم خوبی هستی. معلوم شیر حلال خوری. خداوند موفقت کنه. من آدم خوبی نیستم. حلالم کن پسرم. حلالتون کردم. مثل اینکه شیفتتون تموم شد. بله تموم شد. آقا ممتاز هر چقدر دعاتون کنه کمی. کاری نکردم. شکست نفسی میکنیم. نمیدونیم ما اینجا با چه وقایع تلخی روبرو میشیم. بعضی وقتا آدما برای بدی کردن با هم مسابقه میذارن. انگار همه یادشون رفته آخرتی هم وجود داره. بله درسته. اینطور که معلومه شما همیشه خدا رو در نظر دارین. ای کاش همه مثل شما بودن. من تمام هفته رو اینجا هستم. اگه برای شما یا یکی از نزدیکانتون مشکلی پیش اومد سراغ پرستار مروه رو بگیرین. ممنون. روز بخیر. روز شما بخیر. آخ خدایا، حالا به مادرم چی بگم؟ مادر قسم میخورم کار بدی نکردم، باور کن. حتی کار خوبی هم کردم، چون یه نفر رو نجات دادم. دیگه گریه نکن، خواهش میکنم گریه نکن مادر. اما حمیدت اومده بود، پدرت مرده مراد. چیزی که تو این دنیا مهمه رفتن به دنیای آخرت بدون خوردن حق دیگران. خداوند به غیر از 2 گناه تمام گناهانو میبخشه. یکی شرک و دیگری خوردن حق مردم. کسی که از این دنیا با بار حق بندگان بر دوش به دنیای آخرت بره، باری رو به دوش کشیده که غیر قابل تحمله. خداوند ما را مورد رحمت خودش قرار بده. آمین. جماعت محترم، متوفا رو حلال میکنیم. برادران عزیز، با حق بنده بردوش نمیشه به اون دنیا رفت. اتفاقاتی که نباید میافتاد افتاده، لطفاً حلالش. خداوند کسی رو که حقش رو حلال کنه بی ثواب نمیذاره. خواهش میکنم این متوفا رو حلال کنیم. خودش هم ازم چنین خواهشی کرده بود. گفته بود پشیمانم، گفته بود خیلی حق همسایه ها رو خوردم، ولی ازشون خواهش میکنم منو ببخش. نه من حلالش نمی کنم. حلالش نمی کنم. حلالش نمی کنم. منم نمی کنم. برادران عزیز،
این وضعی که میبینین برای همتون پیش خواهد اومد. خواهش میکنم حلالش کنید، وگرنه تو اون دنیا کارش خیلی سخت میشه. جماعت عزیز، معذرت میخوام، شاید دارم تحت فشارتون میذارم، ولی مرحوم قبل از فوتش خیلی بهم اصرار کرد تا براش حلالیت بطلبم. برای آخرین بار خواهش میکنم متوفا رو حلال میکنین؟ من حلال میکنم. منم اونو حلال میکنم. من مسئولیتی رو که برگردنم بود به شما گفتم، دیگه بیشتر از این کاری از دستم بر نمیاد. خداوند گناهاتون رو ببخشه. پسرم ببین با خودت چی کار کردی، اینقدر گریه نکن. متوجهم پدرته، ولی خداونده که به ما جون میده و از ما میگیره. واسه اون گریه نمی کنم مادر. پس برای چی گریه میکنی؟ نکنه بازم کار بدی کردی؟ نه مادر، کاری نکردم. بفرما، پس کار بدی کردی دیگه، وگرنه این همه پول دست تو چی کار میکنه؟ کار بد نکردم مادر، قسم میخورم کار بدی نکردم. شما بگو که کار بدی نکردم. از این به بعد دیگه تمومه مادر، قسم میخورم تمومه، قسم میخورم تمومه. از شر این پول خلاص میکنم، بسش میدم. آقا مراد، آقا مراد، آقا مراد، متاسفانه آقا ممتاز از دست دادیم. چی مرد؟ دست خداست، وقتش که برسه کاری از دست هیچ کس بر نمیاد. درسته، ولی دفعه آخر که حالش خوب یه بود. مشکل غیر قابل پینی به وجود اومد. چطور بگم، نوعی عفونت که منجر به گرفتگی عروق شده بود. سکته قلبی کرد؟ خیلی از شش اومده بود. آقا ممتاز وکیلشون رو خواستن و وصیتشون رو کردن. در ضمن گفتن این نامه رو بنویسم و به شما بدم. برای چی واسه من نامه نوشته؟ آقا ممتاز نونوایی رو سپردن دست شما. چی؟ فکر میکنم هیچ کس رو نداشتن. همیشه فکر این بودن که بعد از مرگشون نونوایی رو به کی بسپارن. درست همون موقع شما جلوشون ظاهر شدی. یعنی الان نونوایی مال منه؟ بله، این نونوایی رو سپردن به شما برای اینکه شما بهترین آدمی هستین که اون تو زندگیش دیده بود. به نظر منم همینطوره. شاید من اونقدرام که فکر میکنین آدم خوبی نباشم. چرا خوبی؟ راستی داشت یادم میرفت، گفت تو صندوق مقداری پول هست، اونم بدین بابت بدهی که واسه آردا داشتن. هوا چقدر گرفته است. کاش یه بارون بیاد. شما میخواین بحثو عوض کنین، ولی به نظر من واقعا آدم خوبی هستی. کی آدمی رو که اصلا نمیشناسه رو کولش میاره بیمارستان؟ اصلا معلوم نبود اون آدم کی باشه.
مثلا ممکن بود آقا ممتاز یه دوستی باشه که اون شب تو نونوایی از حال رفته. دوست؟ هرچند به نظر من شما اونم می آوردین اینجا. لطفاً اینقدر بهم نگین که آدم خوبی هستم. فقط من نیستم که میگم. چرا خودتون نامه رو نمیخونین؟ مراد پسرم، خداوند رو شکر میکنم که دعای من قبول کرد و قبل از مرگم تو رو جلوم ظاهر کرد. نونواییم دیگه مال تو، حلالت باشه. میدونم که خیانت در امانت نمی کنی و مثل چشمت از نونوایی مراقبت میکنی. من هفته یه بار برای رضای خداوند به مردم محتاج نون مجانی میدم. اگه تو هم به این کار ادامه بدی خیلی خوشحال میشم. به نظر من لطف الهی بود که با تو روبرو بشم. منو پیدا کردی، روی کول تا بیمارستان بردی، بالای سر آدمی که اصلا نمیشناختی منتظر بودی. بابت این حقی که به گردنم داری حلالت کن. اگه منم حقی به گردن تو دارم حلالت میکنم. پسرم تو داری بازم گریه میکنی؟ واقعا که حال عجیبی پیدا کردی. خوبه دیگه مادر، عجیب نیست. راهی نشون داده که نجات پیدا کنم. مادر کمکم کن. چطوری میتونم از اینجا نجات پیدا کنم؟ این آدم ها کی هستن؟ کی هم؟ چرا مانعم میشن؟ اونا صاحبین حقن پسرم. ازم چی میخوان؟ حقشون. حقشون؟ کسی که حق بنده‌ای به دوشش باشه نمیتونه از اینجا نجات پیدا کنه. اون میتونه منو نجات بده، میتونه منو ببره اونجا. سر راه نجاتت این همه صاحبین حق هستن. پدر نه مرادم چی شده پسرم؟ مادر نمیخوام مثل پدرم بشم، نمیخوام عذاب بکشم، نمیتونم با این همه حقی که از مردم به دوش دارم برم اون دنیا. دست نیاز به طرف تو دراز میکنم، منو رها نکن. متوجه گناهانی که کردم و حق مردمی که خوردم هستم. میخوام حق اونا رو تک به تک ادا کنم. بهم کمک کن، کمکم کن تا زمان مرگم بدون داشتن حق بنده‌ای بر دوشم در برابرت قرار بگیرم. منو شرمنده نکن. خدای رحمت تو از من دریغ نکن. خدای رحمت تو از من دریغ نکن. مستجاب شد. صدای منو شنیدی؟ برای این رحمتی که فرستادی تو رو شکر میکنم. صدامو شنیدی.
بسم الله الرحمن الرحیم. خدای خودت کمکم کن، منو تنها نذار. کمکم کن زندگی جدیدی آغاز کنم و وارد راه جدیدی بشم. خدایا با امید تو. ببین چی بهت میگم، تو این کار خیلی پول هست. تمام ما کار میکنی تا چندر غاز حقوق بهت بدن. فکرشو بکن پسر. پولیو که عرض 1 سال باید در بیاری، 1 شبه به دست میاری. گناه رفت. چه گناهی بابا؟ دوستی که نمی کنی، از پولدارا حقی رو میگیری و اون رو میدی به فقرا. نه ترس چیزی نمیشه. خدا مواتو دارم. پسرم به خاطر تو بی پدر موند. با غیرت زندگی میکردم که تو از راه بدرم کردی. خدا میدونه زندگی چند نفر دیگر رو تباه کردی. چند نفر. من تو رو حلال نمی کنم. سلام، تبریک میگم. ممنون. ابراهیم هستم، نامبان. منم مرادم. مراد یال نیست. آقا ممتاز اصلا حق کسی رو نمیخورد. اصلا من براش کار کردم، اونم من از هیچی محروم نکرد. هرچند که اینجا نیست، ولی بازم اگه حقی به گردنش دارم حلالش میکنم. با این همه گناهی که انجام دادی چطور میخوای زندگی جدیدی شروع کنی؟ مراد مبارکه. ممنون. چه زود با خبر شدی. مادرت به خاله خالده گفته، اونم به دختر حسن. خب دختر حسنم تو آرایشگاه ما کار میکنه. منم خیلی خسته شدم. خب یه چایی تعارفم نمی کنی؟ فعلا وقت ندارم. اگه کاری نداری من باید برم. معلومه که کارت دارم. صابخونم اجارمو زیاد کرده، یه مقدار کم دارم. اگه برات امکانش هست یه بگیر. کافیه؟ کافی نیست، ولی بالاخره یه کارش میکنه. فرمایش دیگه؟ مراقب باش وهم برات نداره. نمیتونی یه روز آدم بشی. تو هنوز خیلی کار داری. کسی از تو نظر نخواست. پس از اونایی که قبولشون داری بپرس. این کارا به این سادگی ها نیست آقا مراد. خدا حافظ. اصلا پشیمون شدی مراد؟ شدم. مرادم حالت خوبه؟ مادر تو مغازه وامیسی، من کار دارم. چه کاری پسرم؟ نکنه بازم؟ نه خیره. باید برم با فرید صحبت کنم مادر. باید ازش معذرت بخوام. خداوند کمکت کنه پسرم. آی مراد زود برگشتی. نگران نباش، اصلا خیال برگشتن ندارم. اومدم دیدن جناب مدیر. خیلی خوب. با من بیا. جناب مدیر اگه اجازه بدین میخوام فریدو ببینم. باهاش کار مهمی دارم، خیلی مهمه. غیر ممکنه مراد. ولی چی غیر ممکنه؟ فرید دیروز فرار کرد. بعد از 5 سال قرار بود بره مرخصی. خودت که میدونی هنوز 10 سال زندان داره. باید از خودشو معرفی میکرد ولی برنگشت. از دیروز از فراریه. پس حالا چی میشه؟ اطلاعات لازم رو به مأمورین دادیم، ولی فکر نمی کنم بتونیم به این زودی پیداش کنیم. باید یه کاری کرد. مراد تو خیابون پر از آدمای خلافکاره. تعدادشون اونقدر زیاده که نمیتونی فکرشو بکنی. تو مملکت 72 میلیونی 9 میلیون مجرم هست. تازه مجرمین سابق جزو این آمار نیستن. یعنی من جزوشون نیستم؟ از این به بعدم نخواهی بود انشالله. سوار شد. قربان، فردی به نام مراد یالنیز کارتون داره.
بازم تو؟ چی میخوای؟ آقا قاسم، جناب رئیس، اگه اومدی سراغ کار مادرت رو بگیری هنوز خبری نشده. بابت اون نیومدم. خب پس چی میخوای؟ کمک لازم دارم جناب رئیس. برو. معمولا اینجا به دزدا کمک نمی‌کنیم، بلکه گیریشون میندازیم. من دیگه دزد نیستم قربان. یکی از دوستام یه اشتباهی کرده. وقتی اشتباه میکرد از من نظر خواست؟ از زندان برای مرخصی خارج شده و فرار کرده. این ذره‌ای به من ارتباط نداره. به کلانتری محل مربوط میشه. اگه موردی باشه خودشون ما رو خبر میکنن. ببینین جناب رئیس، فرید از بچهای این محله. اگه تنهایی برم دنبالش بگردم جفتمون به دردسر میافتیم. ولی اگه شما کمکم کنین این کارو با کمترین ضرری انجام میدیم. سازمان اطلاعات لازمو بهم میده. نمیخواد به من درس بدی. برو بیرون. چرا کمکم نمیکنین جناب رئیس؟ چون حرف به تو باور نمیکنم. سلام آقا مراد. چه خوب که میبینمتون. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر. خونتون این طرف هست؟ مشکلی از خانم مروه؟ نه پدرم اینجا کار میکنه. ما خونمون چند تا کوچه بالاتر. پدرتون پلیسه؟ بله، کمیسر آسم شاهی. شاید بشناسیدش. نه نمیشناسمشون. خداحافظ. روز بخیر. روز شما بخیر. مادر، قماربازی کردم، شراب خوردم، دزدی کردم، حتی قصد جون مردم رو کردم. دل خیلی ها رو شکستم، خیلی ها رو از راه به در کردم. اون که نمیخواست منحرف بشه ترسی خوندم و تحقیر کردم. وای قولم وای نستادم. حالا آدم ها هیچی، حتی گربه هایی که جلوی خونمون میگردن یا روی درخت های تو باغچمون هستن هم به گردن من حق دارن. پس میخوای چیکار کنی؟ ها؟ انشاءالله با کمک خداوند از همشون رها خواهم شد. ولی این رهایی با وجود این همه حقی که مردم به گردن من دارن نمیشه. تک به تک پیداشون میکنم. هیچ وقت از دعا کردم برات کوتاهی نکردم پسرم. بازم کوتاهی نمیکنم. برات دعا میکنم. آقا مراد خوش اومدی. ممنون. نامی کجاست؟ آقا نامی کن پشتن. باشه. امیک. مراد عزیز بیا بشین. یه نوشیدنی هم واسه آقا مراد بیار. نه ممنون، من نمیخورم. ای بابا کجایی؟ میخوای برای بچه‌ها رو خبر کنم یه دست بزنی؟ یه پولی هم گیرت میاد. نه ممنون. ازت یه خواهشی دارم. باشه بگو. فریدو که میشناسی باید پیداش کنم. زده به سرت پسر. فرید که زندونه. فرار کرده. نه بابا. حالا 2 برابر اونی که زندون بوده براش حکم میبرن. ولی این طرفا نیومده. میدونی که بهت دروغ نمیگم. باور کن. یه پسر داره. میدونی اون کجاست؟ بعد از اینکه افتاد زندان بچه رو دادن به خواهرش. فقط همینو میدونم. تو همون خونه اول سربالایی زندگی میکنه. بیا اینجا ببینم. بیا اینجا ببینم پسر یه دیوونه. برو تو باش. گفتم برو تو بچه. زود باش. عصر بخیر. کی هستی؟ من دوست فریدم. از اینجا برو بیرون. خدا فریدو لعنت کنه. برادری مثل اونا نخواستم. برو گم شو. صبر کن خواهر، صبر کن. فرید اومده اینجا؟ انشالله خدا جوابشو بده. پلیس هم امروز اومد سراغش ولی نیست. حالا برو راحتم بذار. یه پسر داشت افه. اون کجاست؟ اون بچه رو انداخت سر منو رفت. مادر عوضیش بعد از یه مدت سقط شد و مرد. خودش هم بالاخره افتاد گوشه زندون. بچه کجاست خواهر؟ میخواستی چه کار کنم؟ ببین چند تا بچه افتاده سرم. میخواستی اونم نگه دارم؟ بچه کجاست؟ فروختمش. چیکار کردی؟ فروختم. به جمال بیگوش فروختم. پولی که داد منو گفتم برش دار ببر. مگه من میتونستم به اونم برسم؟ شوهری که بالا سرم نیست. با کی کار داری؟ دنبال شکری میگردم. چی کارش داری؟ برو بگو مدام دنبال افه.
خبر میگوش؟ بفرما مراد. شنیدم پسر فرید دست توه. خب دست منه که چی؟ بچه رو میخوام. اینطوری نمیشه، براش زحمت کشیدم. ارزش هر چی باشه میدم. اول پول رو ببینم. بچه کجاست؟ پول کجا؟ وایسا! وایسا! کجا بودی؟ زودتر ببرینشون. سوار شید. بابا ولم نکن، منم ببر. بیا پسرم بیا. بابا کجا داری میری؟ دیگه هیچ وقت ازم جدا نمیشیم. بابا من میترسم. نترس، من پیشتم. فرید وایسا! فرید! فرید صبر کن! من بعدم میام دنباله. باشه. افه بیا پسرم زود باش. فرید کاری که میکنی اشتباهه. مجازات زیاده فرید. زود باش. بیا پسرم نترس. بیا زود باش پسرم. زود باش پسرم. بیا وایسا. بیا افه نرو. وایسا افه نرو وایسا. تو دخالت نکن. افه بیا پسرم. افه نرو پسرم. بیا فرید راه فراری نداری. زندگی پسرت هم خراب نکن. تسلیم شو. بعد از این مدت آزاد میشه. نمیتونم تا 10 سال دیگه تو زندان بمونم. کردی 40 سال بیرون بگذرونی چه فرقی با حالت میکنه؟ تو منو به این روز انداختی. منو ببخش فرید. اشتباه کردم. نمیخواستم اینجوری بشه. تو داشتی با غیرت زندگیتو میکردی. من تحریکت کردم که میتونی راحت پول در بیاری. مجبورت کردم دزدی کنی. بعدش هم چیزای دیگه ای ازم خواستی. زنم حامله بود. قرار بود پسرم متولد بشه. خطا کردم. نه من خطا کردم. نباید تو رو شریک کارم میکردم. فرید خواهش میکنم منو ببخش. کاش دستام میشکست و دزدی نمیکردم. دیگه خیلی دیره. وقتی پدرم منو ول کرد رفتم سن افه بودم. هرگز اونو نبخشیدم. هر بچه‌ای پدرشو دوست داره. خیلی هم دوست داره. منم پدرمو خیلی دوست داشتم ولی اون بهم فرصت نداد. تو با پسرت این کارو نکن فرید. بهش یه فرصتی بده تا تو رو ببخشه. وقتی آزاد شی اون یه پسر جوونه. جلوی در دوتایی منتظرت خواهیم بود. پسرتو تا اون موقع بسپار به من. فرید بهت قول میدم حتی یه مو هم از سرش کم نشه. قول میدم. پسرم بابای جون بابایی فرید بابای جون حلالم کن.
حلالت کردم. حلالم کن یعنی چی عمو جون؟ حتی اگه حق شمشیری بر گردنت باشه از گردن نهادن به اون امتناع نکن.